یه بهونه پیدا کن و اینو چال کن. اگه جوونا با کمک بزرگتراشون کاریو انجام بدن، همه ی مشکلاتشون به راحتی حل میشه. فهمستی؟ صبر کن من بیام. کاش از خدا به جای مو قد بلند میخواستی. قد یه چیز ژنتیکیه، هیچ ربطی به این حرفا اما نداره. اگه برای یه چیزی تلاش کنی حتما بهش میرسی. نگران نباشه، شوهر هم قد خودم پیدا میکنه. خیلی خوب، پس بگو شوهرت بیاد برات این میوه ها رو بکنه. نه، حداقلش میتونه به جای میوه برام گل بیاره. عمه، یه مرد قد کوتاه باید برای مریم پیدا کنی. آخه چرا؟ حالا که اینجوری شد با زرافه ازدواج میکنم. یه جونور؟ یعنی مردا اصلا به درد نمیخورن؟ رضا پسرم، من خوشحالم که مثل مادر دیگه از دست ما عصبانی نیستی. رشید زندگی خودشو داره، هر جور بخواد زندگی میکنه، نباید ازش عصبانی باشید. منم عصبانی بودم. هنوز عصبانی؟ عصبانیت مادرم مثل یه حباب میمونه و سریع هم میترکه. اما بچه ها هم نباید هر کاری که دلشون میخواد انجام بدن. بعضی وقتا این اتفاقا میفته. رضا، لطفاً بقیه میوه ها رو جمع کنه برام بیار. کار ما هم که شده براتون میوه کندن. مادر، این دیگه به درد نمیخوره، باید یه مرد قد بلندتر پیدا کنیم. برو کنار ببینم. بگو ببینم چند تا از این میوه ها میخوای؟ آوید برای صبونه نیومد؟ نه، خواستم باهات حرف بزنم. بگو. خواهر رو دیدی مامان؟ نمیشه به خاطر خواهرم رشید و جادو کنی؟ اون چطوری جرأت کرده دل خواهرم رو بشکنه ها؟ برای خوشحالی خواهرم باید یه کاری بکنی. منم خیلی عصبانی شدم. فقط عصبانی نباش، یه کاری بکن. همشون خواهرم رو ناراحت کردن و خودشون آرامش دارن. چرا باید آرامش داشته باشن؟ رمال بزرگ گفت این عروسک و زیر خاک درخت سبز بزرگ دفن کن. باشه، یعنی آره، بعد اون جادوشو میبینی.